پل صراط چی چیز است برادر عزیز؟ یک راهی هست که به نهایت باریک، در یک روایت جناب پیامبرتن از موی سر باریکتر، از دم تیغ تیزتر در بالای دوزخ کشیده شده است. هر انسانی که جنت میخواه و داخل جنت میخواه شود باید حتما از روی پل صراط گذره، چون که راه جنت است. پل صراط یک کوپری که هست، یک پل هست که از بالای او انسان میگذره و در جنت داخل میشود. این پل صراط چقدر است مسافش؟ پیغمبر بزرگوار گفتن که 1000 سال انسان بالا میبراید در اون راه باریک، 1000 سال بالا میبرایی، 1000 سال دیگر راست میروی، بعد از اون 1000 سال دیگر پایان میخنبی. 3000 ساله راهی که از موی سر باریکتر است، از دم تیغ تیزتر است. برادر عزیز بزرگوار، کدام این جمعیت جرأت میکنه دست برداره بگه من گذشتش میتوانم؟